سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من شادی مشتاقی هستم، مربی یوگا و سبک ساتیاناندا رو آموزش میدم. یکی از سبک‌های خیلی ملایم در یوگا هستش که حتی افرادی هم که محدودیت‌های زیادی دارن میتونن که تمرینات مبتنی بر ساتیاناندا رو انجام بدن و کم کم بدنشون هم بهبود پیدا میکنه. امروز قراره با هم دیگه یک یک کلاس کوتاه سطح مبتدی از همین سبک ساتیاناندا رو با هم تجربه کنیم. اگر که منع پزشکی ندارید میتونید که با هر محدودیتی و در هر سنی اگر بزرگسال هستین این تمرینات رو انجام بدید. پس با هم آماده میشیم برای شروع آساناهامون. ابتدا یک ریلکسیشن داریم در وضعیت شاواسانا که میخوایم به پشت دراز بکشیم به روش صحیح. به این شکل که ساعدها رو روی زمین میذاریم، مهره به مهره، آرام آرام تخت پشت رو رها میکنیم روی زمین. حالا دوست داشتید میتونید بالش بذارید زیر سرتون یا حتی زیر زانو. اگه کمرتون اذیته میتونید پر کنید، یه بالش قرار بدید. تمام بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله میدیم، پنجه پاها رها به طرفین، دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به تماس پشت تن با زمین. ببینید که چه بخشایی از پشت تنتون در تماس مستقیم با زمین قرار گرفتن. اون بخش ها رو شناسایی کنید. آگاه باشید از لنبرها، گودی کمر، کتفها، بین دو کتف، گودی پشت گردن. آگاه باشید از پشت دست ها، پشت پاشنه پاها، پنجه پاها. آگاه باشید از فضای شکم و نافتون، جناق سینه. توجه کنید به حرکت شکم، ناف و جناق سینه که به آرامی با هر دم و بازدم کمی حرکت می کنند. آرام نفس می کشیم از بینی. با هر بازدم بدن رو رهاتر کنید. شانه ها کاملا رها. پلک ها آرام بسته. لب ها آرام روی هم. حالا ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. آرام. سر رو خیلی آروم به طرفین حرکت بدین. این بار که صورتتون اومد وسط آروم چشمها رو باز میکنین. ببینید که رو به کجا چشماتون رو باز کردین. همون جایی که همیشه تمرینتون رو انجام میدین یا مثلا استراحتتون اونجا هستش. خب حالا آماده میشیم برای اولین آسانا. برای اینکه از کمر بیشتر محافظت بشه میتونید که پای چپتون رو خم نگه دارین و حتی دستتون یا یه پتوی چیزی زیر لگن قرار بدین. پای راست رو خیلی ساده، ببینید اصلا من نه پنجه و نه پاشنه هیچ کدومو نمیکشم. ببینید کف پای من خنثیه. در حدی بالا میارم که زانوی من خم نشه. حالا بعضیا انعطاف بدنشون کمتره، ممکنه مثلا تا این حدود بالا بیاد. پس به اون حد بدن توجه میکنید و بعد میبرین تا نزدیک زمین. رو زمین نمیذاریم،
که روی تقویت عضلاتمون هم بتونیم که تأثیر بذاریم. لطفا ذهناً بشمارید 5 تا دونه اینو انجام میدیم. این الان سومی منه. تنفس من از بینی داره انجام میشه، دهان بسته هست. این تمرینات پاوانموکت های سبک ساتیاناندا هستن که همین ها هستن که بسیار میتونن جنبه های درمانی فوق العاده داشته باشن برای خیلی از محدودیت ها. خب حالا بریم سراغ پای چپمون. اونم لطفاً به همین آهستگی انجام بدید، با مکس باشه، انگار مثلا یه وزنه به پای شما وصله. پس با سرعت مثلا ایروبیک و بدنسازی و اینا انجام ندید، تفاوت داره. یکی از تفاوت‌های مهم یوگا و سایر اینجور تمرینات و حالا ورزش‌ها به نوعی همین هستش. اینم 5 تا خودتون بشمارید. به منم کار نداشته باشین، یعنی مال من رو لزوما نشمرید، مثلا بگین چرا این 4 تا رفت اونو چرا 6 تا رفت. من دارم صحبت میکنم، شما هستید که مال خودتون رو باید حتما شمارش داشته باشید. خب حالا یه استراحت میکنیم. این استراحت های بین هر آسانا و آسانای دیگه خیلی مهمه. ببینید الان بدنتون تو قسمتی که تمرین کردین چه حسی داره، پایین تنه نسبت به بالا تنه، خود دوتا پا تفاوتشون با هم دیگه چه جوریه. با چشم‌های بسته توجه میکنیم به اثر تمرین. حالا میخوام یه آلترناتیو از همین تمرین رو انجام بدین، ببینید که چقدر اثر تمرین جابجا میشه. پس دوباره همون وضعیت، اما تفاوتش اینه که وقتی پا داره میاد بالا، نگاه کنید پنجه رو دارم میکشم به طرف سقف، و وقتی که پا داره برمیگرده این دفعه پاشنه رو میکشم به طرف سقف. پس بنابراین فقط یه وضعیت رو بهش اضافه کردم، ولی اثر تمرین خیلی گسترش پیدا میکنه. 5 تا انجام بدین. یعنی الان پشت و روی ساقتون و رانتون هم خیلی خوب درگیر میشه. یعنی مثلا عضلاتی مثل عضله دوقلو پشت ساق، اون همسترینگ پشت رانتون، اون 4 سر جلوی رانتون، اینا حتی میتونه تا این حدودها هم حتی درگیر بشه. خب 5 تاتون که تموم شد و خودتون هم دارید میشمارید، میرید سراغ پای چپتون. میبینید که مچ پاتون هم چقدر خوب تو این تمرین داره روش کار میشه. کشش پنجه و کشش پاشنه. ادامه بدید. ممکنه پاهاتون احساس مثلا خواب رفتگی داشته باشه، اشکال نداره، خیلی خوبه. ممکنه مثلا یخ بکنه، سرد بشه یا داغ بشه. اینا همه جریان انرژیه. مرسی. 5 تا خودتون شمارش بکنید. عجله نمی کنید. خیلی خوبه. استراحت میکنیم. باز ببینید که اثر تمرین تو پاهاتون به چه شکله، پایین تنه حسش چقدر متفاوته با بالا تنه. خب میخوایم بریم سراغ تمرین بعدی رو مفصل زانو که خیلی مفصل مهمی هستش. میخوایم کار کنیم. البته که برای زانو دردی های عزیزمون ویدئوی مخصوص خودتون هم اینجا میذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که اگه خواستین جداگانه فقط در محدوده زانو کار کنید تمرین داشته باشید. ولی خب یه تمرین خیلی خوب داریم تو همین وضعیت. ببینید من 2 تا پام خمه، پای راستو میارم و دستمو پشت ران قرار میدم. در حدی پا رو هل میدم جلو که آرنجم صاف بشه، اما این قسمت شانه و کتف و اینا بلند نشه. خب حالا پا رو صاف میکنم. دوستان زانو دردی تا محدوده 90 درجه میایین. اگه زانو درد نداری که اینو کامل میتونی تا کنی. خب عجله هم نمی کنیم، پرتابش هم نمی کنیم. حالا من چون زانو درد ندارم اینو کامل دارم جمع میکنم. 5 تا. اصلا عجله نمی کنی. باز اون وزنه فرضی رو به پاتون تجسم کنی که مانع حرکت سریع پا میشه. میبینی؟ قشنگ دارم با طمأنینه انجام میدم تمرین رو. پس بنابراین شمارش شخصی داریم. حالا 5 تای خودتون دیگه. تموم که شد میریم سراغ پای چپ. این تمرین ها رو اگه روزانه انجام بدید خیلی از مشکلاتی که تو مفاصلتون دارید میتونه که کاملا مدیریت بشه. آهسته. مرسی.
اگه لرزش دارین تو عضلاتتون به خاطر ضعف عضلات اشکالی هم نداره. با تمرین پیوسته میتونید که اینو مدیریتش کنید. تمرینات این ویدیو رو من توصیه میکنم هر روز حداقل روزی 1 بار تمرین بکنید باهاش. حالا اگه بتونید روزی 2 بار انجام بدید که چه بهتر. مثلا صبح یه وعده تمرین کنید، عصرم دوباره یه وعده. نتونستید روزی 1 بار، باز اگه به فرصت ندارین 1 روز در میون. یعنی برای خودتون یه برنامه منظم داشته باشید. خب پاها رو سر میدم، استراحت میکنم. ببینید که 2 تا زانوتون آیا حسش یکسانه، متفاوته. مثلا اگه یک زانوی آسیب دیده داشته باشین حتی در گذشته، الان میتونه که متفاوت باشه حسش بعد تمرین. خب بریم سراغ یه تمرین خیلی مهم که زیاد من سر کلاس هامم اینو آموزش میدم. تمرین سوپتا بادا کن آسانا یا پروانه خوابیده. خیلی تمرین پرفایده‌ای هستش. ببینید برای این تمرین حتما باید زیر لگن رو پر کنیم. حالا یا دستمون رو میذاریم یا اگه مچ دست و انگشتا مشکل داره یه پتوی چیزی قرار میدیم. پاها هم در حدی که زانو اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنیم. بعد از طرفین پاها رو قشنگ رها کنید. یعنی طوری که این عضله سارتوریوس، عضله داخل رانتون، عضله خیاطه، این تو انقباض نمونه، کاملا رها نگه داری که فضای لگن رو کمی بهش فرصت میدیم که باز بشه. کف پاها مماسه. خب حالا ریز ریز شروع کنید به بال زدن مثل یک پروانه. میبینیم با پاهام قشنگ دارم بال میزنم. این تمرین برای اندامهای داخل لگن خیلی خوبه. یعنی ماساژ خوبی میدید به رحم، تخمدان‌ها، مثانه، پروستات. پس اگه مشکلاتی تو این نواحی داشته باشین با این تمرین میتونید که اینها رو کمک کنید که برطرف بشه، در کنار درمان پزشکیتون البته. خب نفس میکشین. مثلا دوستانی که تخمدان پولیکیستیک دارید بهتون کمک میکنه این تمرین. هرچند که اینجا هم ویدیو مخصوصتون رو براتون گذاشتیم، لینکش هم که توی دیسکریپشنه. چون این مسئله توی خانم ها خیلی شایع هستش، در حالا دوران معاصر به ویژه خیلی شیوع پیدا کرده که باز با این تمرین میتونید که در کنار درمان پزشکی اینو مدیریتش بکنید. مرسی، کافیه. حالا پاها رو به هم میرسونید، لگن رو بلند میکنید، سر میدید. باز استراحت کنید ببینید که در فضای لگن الان چه حسی دارید. پاهاتون دماش آیا تغییر کرد، مثلا سرد شده؟ توجه میکنید به اثر تمرین. خب حالا میخوایم از وضعیت خوابیده به وضعیت نشسته در بیایم. اینو با گهواره میخوایم انجام بدیم. ببین خیلی ساده، تمرین خوبی هم هست برای کمردردی های عزیزمون، چون ماساژ خوبی میدین به قسمت تخته پشتتون. زانو دردی ها دستتون میاد زیر ساق. اگه زانو درد نداری قشنگ روی ساق، پنجه هم قشنگ رها باشه، حالت گهواره. خیلی نرم. ببینید ضربه نمیزنم، بسیار نرم. و الان میبینید که کلیه های شما هم که پشت پهلوهای شما قرار گرفتن چقدر خوب دارن ماساژ میگیرن. و میدونید که کلیه ها نقش بسیار مهمی دارن توی کارکرد بدن. یعنی کمتر از قلب نیستش اهمیت کلیه ها. وقتی از کار بیفتن میتونه که حتی جان شما رو به خطر بندازه. خب حالا این بار که به راست اومدین، با فشار کف دست چپتون با پشت گرد آروم بشینید. پالمینگ انجام میدید. قشنگ دست رو به هم دیگه ماساژ بدید. اگه میبینید گرم نمیشه به شلوار یا لباستون بکشید قشنگ کف دست رو گرم بشه. میذاریم روی چشمامون. چشما رو باز میکنیم و دست ها رو کنار میزنیم. خب بریم برای ادامه تمریناتمون تو وضعیت نشسته. میخوام یکم روی دستامون کار کنیم که اهمیت خیلی زیادی دارن. خب برای دستامون میاریم رو به رو، شانه رها بشه. انگشتا رو خوب باز کنید، ببینید یک اندازه آیا باز شده یا نه. حالا شست رو میذارم داخل، محکم مشت میکنم، میبندم. دوباره باز، شانه و گردن رها، نگاه کنید یک اندازه خوب باز کنید.
دوباره 60 داخل ببندید. یه دور دیگه قشنگ باز میکنم. مرسی، فشار بدید. حالا 2 تا مشتا رو بیارید بالا وسط، 2 تا مشتا پایین. یه دور دیگه 2 تا مشتا بالا، شانه رها بشه پایین. یه دور دیگه هم جهت پس انجام دادم. مرسی. حالا دست رو رها میکنم، به اثر تمرین توجه میکنم. این تمرین بالا پایین رو حتی یک دستی هم میشه انجام داد. اگه میبینید 2 دستی گیج میشین یا ساعدتون هم مثلا میاد پایین، میتونید یه دستی با حمایت دست دیگه اینو انجام بدید. یه چند لحظه استراحت بکنید. حالا بیشتر میخوایم روی 2 تا نیمکره مغزمون کار کنیم. چجوری؟ دوباره دستا رو میاریم رو به رو، مشت میکنیم. این دفعه برعکس میخوام کار کنیم. باز اینم ممکنه برای بعضیا سخت باشه دیگه. میتونید مثلا دستتون رو کانتر آشپزخونه جایی بذارید که حمایت اون سطح باعث بشه که حواستون پرت نشه از تمرین. ببینید اینم میخوام 5 جفت انجام بدیم. پس یکی که میره بالا، اون یکی میاد پایین. این وسط هم یه توقف دارم که راحت تر بتونم مدیریت کنم تمرین رو. ببینید شانه و گردن رها. پس الان شما فقط روی مچتون کار نمی کنید، شما دارید روی 2 تا نیمکره مغزتون هم کار میکنید. این تمرین برای سالمندان خیلی توصیه میشه، چون به هر حال یه سری از نورون ها به تدریج در واقع دیگه فعالیت خودشون رو از دست میدن، اون کارکرد خودش رو در مغز ما از دست میده دیگه با افزایش سن. حالا اینجور تمرینایی که ضربدری مخالف همه به افراد سالمند در این زمینه خیلی کمک میکنه. خب به اثر تمرین توجه میکنیم. حالا بریم سراغ شانه که خیلی جایگاه مهمی داره دیگه. این نقطه اتصالی که اون مفصل در واقع بازوی ما میره توی حفره گلنوئید یا حفره شانه، خیلی جای مهمیه و سخت‌ترین آسیب ها رو هم اینجا داره. معمولا کار خاصی هم براش نمیشه کرد. اگه آسیب ببینه دیگه حالت مادام العمر داره. خب دستا رو به طرفین باز میکنیم، کاپ میکنیم رو شانه، آروم میاری بالا. خود شانه نمیاد بالا ها، میبینید، و آروم میاری پایین. دوباره بالا. قبقبتون رو دقت کنید قبقب نندازید یا مثلا تیروئید رو جمع نکنید به هیچ وجه. همه عادی. آفرین. 3 دم بازدم. 4 5 مرسی. استراحت. الان ببینید که انگار ضربان قلبتون هم افزایش پیدا کرده. درسته، چون دستتون مدام به نوعی بالای قلب میرفت دوباره برمیگشت. از اثر تمرین آگاه باشید. حالا میخوایم بریم سراغ همین وضعیت، یعنی به این شکل دستامو گذاشتم ولی این دفعه جلو عقب میکنم. ببینید به عقب در امتداد شانه میکشم. اینجا میتونم یه ذره چانه‌مو به جلو و بالا بکشم و بعد آرنجا رو به هم میرسونم و میتونم یه قفل چانه داشته باشم. یعنی من فقط حرکت عمودی یا تیلت دارم، اصلا گردنمو خم نمیکنم. پس ببینید به این شکل چانه به جلو و بالا، اینجا قفل چانه. 3 بازو نیفته. 4 و 5 دم و بازدم یادتون نره. خب باز استراحت میکنیم. به ضربان قلب که باز هم افزایش پیدا کرده توجه میکنید. دمای بدن تو قسمت بالاتنه میبینید چه تغییری داره. نفس هاتون ریتمش تغییر کرده، تند شده. درسته. خب حالا بریم سراغ گردن که میدونید که چه جایگاه مهمی داره در بدن. یه پل خیلی مهم هستش. یه تمرین اصلاحی خیلی خوب داریم. همونجور که نشستیم دست راست رو میاریم سمت چپ، آروم اینو خم میکنم، شانه رهاست. دست چپ هم میبرم پشت. حالا تا هر جا که میره بر اساس محدودیتاتون، همین پشت کمر. 5 تا نفس بشماره. چشماتون ترجیحاً باز باشه که سرگیجه نگیرید. نگاهتون هم ثابت. بعد آروم آروم 5 تا نفس که تموم شد برمیگردم، جای دست رو عوض میکنم. ببین دست چپ میاد سمت راست، اینو آروم خم میکنم، شانه رها. دست راستم میره سمت چپ. اینجا انگشتای منو شما میبینید ولی ممکنه انقدر دستتون نیاد. حالا در حدی که میتونید تا 5 تا نفس میمونید. نگاهتون هم ثابته. مرسی. خیلی تمرین خوبیه، حتی برای اونایی هم که کایفوز دارن، موزه پشت دارن یا اسکولیوز دارن، یه نوعی میتونه کمک کننده باشه. حالا ما تمرین دوستان
که مشکل کایفوز دارن رو هم اینجا براتون میذاریم که تمرینات مخصوص خودتون رو داشته باشین. توی دیسکریپشن هم براتون قرار دادیم. خب یه دور دیگه اینو با هم انجام بدیم. معمولا با تکرارش بدن نرمتر میشه، حتی دستتون میبینید که انگار دامنه اون حرکتش افزایش پیدا میکنه. نفس جاری تا 5 تا نفس میمونه. شانه رو مدام رها نگه داریم. برمیگردیم به این شکل. دوستان گردن دردیمون هم باز تمرین مخصوص شما رو براتون میذاریم که تعداد بیشتری تمرین داشته باشید. از توی همین دیسکریپشن هم میتونید که لینکش رو پیدا کنید. خب یه دور دیگه با هم انجام میدیم. نفس جاریه. مرسی. اگه دیدید خمیازتون میگیره خیلی خوبه. یکی از اوپاپراناها یا انرژی های فرعی هستش که موقع تمرینات که داریم انجام میدیم، به ویژه همین تمرینات گردن ممکنه که آزاد بشه، جلوشو نگیرید. خب اگه سرگیجه یا تهوع ندارید چشماتون رو ببندین، استراحت کنین. اگه دارید نگاه ثابت هستش، به نقطه روبرو ثابت. خب از اثر تمرین آگاهیم، استراحتمون هم که کردیم. حالا میخوایم بریم یکم رو پهلوهامون کار کنیم و یک عضله پشتی بزرگ به نام لاتیسیموس دورسی داریم که محدوده وسیعی رو به خودش اختصاص میده. این قسمت اگر که انقباضی داشته باشه، کوتاهی داشته باشه، میتونه باعث یه سری از کمر دردها بشه. پس بریم پهلومون رو خوب باز کنیم. همونجور که نشستین دست راست رو میذاریم کنارمون، آروم آروم بدون که فشار بیاریم میریم و رو ساعد. اما ببینید وزنمو اصلا تحمیل نکردم یا مثلا لگن من بلند نشده. خب حالا دست چپمو میبرم و میخوابونم رو گوشم. بکشید. الان میبینی پهلومو دارم قدش رو انگار بلند میکنم بدون اینکه به این دستی که پایینه بخوام فشار بیارم. تنفسم هم شکمیه. شکمی چجوریه؟ با دم شکمم یه ذره پف میکنه، با بازدم نافمو شل میکنم. همینو ازتون میخوام. با بینیم نفس میکشیم. 3 تا نفس حداقل میمونیم. برمیگردیم. بعد جای دست و جهت رو تغییر میدیم به این شکل. به این شکل ببینید یه سطح شیبدار درست کردم. یعنی این غلطه، اینو نمیخوام. این قشنگ یه سطح شیبدار داری. بکش خودتو. قد پهلوتو قشنگ بلند کن. میدونستید که شما با یوگا حتی اگه از سن رشدتون هم گذشته باشه میتونید که قدتون بلندتر بشه در واقع بنوید. حالا باز هم ما اینجا ویدیو براتون میذاریم. اون دوستانی که سن رشد رو رد کردید و باز هم میخواین که انگار کشیده تر به نظر برسید، با اون ویدیو مخصوص خودتون میتونید تمرین کنید. و حتما هر روز تمرین داشته باشید. یه مدت طولانی، 1-2 ماه حداقل باید تمرین داشته باشید. فکر نکنید مثلا 2 روز تمرین کنید معجزه الهی میشه. نه، باید تمرین پیوسته داشته باشید. خب این الان راند دوم منه. خوب دارم دست خودم میکشم. مرسی. تنفس من باز اینجا میتونه به نوعی تو فضای شکم هم باشه، هرچند که به نوعی سینه‌ای هم میشه دیگه، چون دست بالای قلبه. خب یه دور دیگه قشنگ بکش. گردن رو چک کن که تحت انقباض نباشه. میبینید که با تکرار انگار که دامنه حرکت شما وسیع تر میشه. خوب بکش. گردن رو چک کن. نفس. مرسی. الان میبینید که گرمتون شده. این تغییرات دما رو بهش خیلی توجه کنید. در سبک ساتیاناندا اینقدر ما توجه میکنیم به این تغییرات. آگاه باشید از ضربان قلبتون، تنفستون. خب میخوایم با هم یه پیچ هم انجام بدیم. همونجور که نشستیم خیلی ساده دستا رو میبریم بالا. بعد اگه محدودیتی تو کمر نداری میتونید حتی بیاری کنار باسنتون رو زمین. اگه حالا یه مقدار محدودیت دارین کنار ران اینجا رو گرفتم. اگه دیگه خیلی محدودیت دارین همین قسمت ساق. پس 3 تا وضعیت رو بهتون گفتم. خودتون انتخاب کنید. شانه رها. از فراز شانه راست دارم نگاه میکنم تا 3 تا نفس شکمی. ببینید شکمی اینجا دستمو میذارم که کامل ببینید. شکمو قشنگ رها میکنم، شل میکنم، پف میکنم و بعد آروم نافم میره داخل.
خب پس تا 3 تا نفس میمونم. حالا اگه پریود هستین روزای اوله میتونید کمتر بمونید، اگه کمردردی هستین باز کمتر و دستتونم اینجاها باشه. دوباره میام وسط و سمت دیگه. لطفا جایی که انتخاب میکنید توی هر دو سمت قرینه باشه. از فراز شانه چپم دارم نگاه میکنم. سمت راست لگن اینجوری بلند نشه ها، سبک نشه، انگار با چسب چسبونده. مرسی. برمیگردم یه دوره دیگه. معمولا با تکرار میبینید که پیچ رو انگار راحت تر انجام میده. مرسی. سمت دیگه. نفس از بینی هستش و شکم. خب کافی هستش. به اثر تمرین به اون افزایش دماغ به ویژه در بخش میانی توجه کنیم. حالا برای اینکه یکم روی پاراسمپاتیک کار کنیم، چون کم کم داریم به پایان جلسه نزدیک میشیم، میخوام یه تمرین ساده بهتون بگم. از این زاویه بهتون نشون میدم که متوجه بشید. ببین همینجوری که نشستم یکی از پاهای من میتونه بیاد رو پای دیگه قرار بگیره. حالا من اول راستو گذاشتم روی چپ. زانو دردی قشنگ فاصله بده که فشار نیاد. خب پس این کارو میکنم. بعد آروم آروم، این برای سیاتیکتون خیلی خوبه، آروم آروم قدم میزنی میره جلو. اگه مشکل دیسک بیرون زده داری، نمیتونی خم به جلو رو خیلی کامل اجرا کنی، مثلا همین جاها بمون، اصلا لازم نیست تا انتها بری. اما اگه محدودیت نداری حتی میتونی بخوابی به این شکل. پس ببینید تاکید کردم که اون خوابیدن کامل تا انتها برای کسیه که مشکل کمر نداشته باشه. مشکل داری همینجا بمون به این شکل. خب یه 5-6 تا نفس میمونیم، لگن نپره بالا، دقت کنید. حالا حتما قرینشم انجام میدیم. یعنی ببینید الان من اگه پای راستم رو بود، حالا پای چپ رو میارم رو که هر دو تا سیاتیک راست و چپ به نوعی درگیر بشه. باز من خیلی پایین نمیرم، فکر نکنید اون پایین خبریه، هیچ خبری نیست. خب پس نفس میکشید، شانه رو حواستون باشه. ببینید آیا پیدا میکنید الان کدوم سیاتیک درگیره، راسته یا چپه. تو بدن خودتون اینو پیدا کنید. مرسی. الان سیستم پاراسمپاتیکمون هم به نوعی تو این تمرین کمی فعال شد که کم کم به انتهای جلسمون نزدیک بشیم. اول یه تمرین برای کمر میگم. دوستان کمردردی هم براتون خوبه این تمرین. پس دوباره اگر نیاز داشتید بالشتون رو بذارید. به روش صحیح یادتون باشه همیشه اینجوری بخوابید. مثلا شبم میخوای بخوابی روی تختت، یهو نپر رو تخت، همینجوری آرام آرام. پس به این شکل. حالا این تمرین برای کمر عالی هستش. به این شکل پا رو میاریم. باز زانو دردی میتونه دستشو بذاره زیر ساق. اگه زانو درد نداری روی زانو به این شکل دو تا زانو رو باز میکنی، اما شست پاها مماسه، هل بده جلو. 3 تا میخوام اینجوری انجام بدی، 3 تا هم برگشت داریم. پس این 3 تا خیلی هم آهسته لطفا. ببینید چه بخشایی از کمر، گودی کمر، اون اراکتور اسپاین ها، مولتیفیدوس ها، اون عضلات مربع کمر، اینا همه درگیره تو این تمرین. حالا برعکسش اینجوریه که اینو هول میدیم جلو، این جلو زانوها رو باز میکنیم و میاریم جلو. پس به این شکل 3 تا برگشتش رو انجام میدیم. آرام نفس میکشی. مرسی، خیلی خوبه. الان قشنگ شما قسمت گودی کمرتون رو خوب به زمین نزدیک کردین که بعد بتونین یه شاواسان و ریلکسیشن خوب رو تجربه کنید. توصیه همیشگی اینه که یه بالش حتما زیر رانتون قرار بدین. الان من نزدیکم نیستش، وگرنه اینو میذاشتم چون خودم همیشه قائل هستم. پس بنابراین این یه بالش معمولی، ببینید برای اینکه متوجه بشید اینجا نشونتون میده بالش. این بالش معمولیتون اینجوری میذارید و بعد میخوابید. من الان اولویتم اینه که سرم بالا باشه. خب به پشت دراز بکشید، تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید، پنجه پاها رها به طرفین، دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به اثر تمرینات امروز بر بدن. ببینید بعد از این تمرینات متنوعی که داشتین الان بدنتون چه حسی داره؟
اگه جایی از تنتون انقباضی دردی داشت الان چطوره؟ کیفیت تنفستون به چه شکله؟ آیا آرام و عمیقه؟ سطحی و سریعه؟ دمای بدنتون به چه شکله؟ یک نواخته یا یه جاهایش سردتره یه جایش گرمتره؟ آگاهی رو ببرید به 10 انگشت پاهاتون. با هم حسشون کنید، رهاشون کنید. آگاه باشید از کف پاها، روی پاها، مچ پاها، قوزک ها، پاشنه ها، ساق هر دو پا، زانوها، رانها، بیخ هر دو ران. هر دو پا رو با هم حس کنید، رها کنید. آگاهی رو ببرید به 10 انگشت دست هاتون. با هم حسشون کنید، رهاشون کنید. آگاه باشید از کف دست ها، پشت دست ها، مچ دست ها، ساعد ها، آرنج ها، بازوها، زیر بغل ها، سرشانه ها. هر دو دست رو با هم حس کنید، رها کنید. آگاهی رو ببرید به فضای لگن، لنبرها پهن و رها روی زمین. آگاه باشید از اندامهای داخل لگن، کف لگن، جلوی لگن. محدوده ناف، فضای شکم، اندامهای داخل شکم. گودی کمر، فیله های کمری، کاملا رها. کتفها و بین دو کتف، گودی پشت گردن، ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. آگاه باشید از جناق سینه، ریه ها، قلب، سینه راست، سینه چپ. آگاه باشید از جلوی گردن، کاسه سر، اتصال پس سر با زمین، تاج سر، پوست سر، پیشانی، شقیقه ها، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، لب بالا، لب پایین، خط بین لبها، چانه و قبقب، گردی صورت. تمام روی بدن رو حس کنید، رها کنید. تمام پشت بدن رو حس کنید، رها کنید. تمام بدن رو یک بارچه رها کنید. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید. به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید. خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. بدن رو در آغوش بگیرید. کمی صبر کنید. میتونید نوازش کنید بدن رو. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید.
وقتی که نشستید پالمینگ انجام بدید. خوب دستتون رو گرم کنید. بذارید روی چشماتون گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشم ها رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم و نماسته. خوش آمدید به این جهان. خب عزیزان، امیدوارم که لذت برده باشین. برای تمرین بیشتر 2 ویدیو خیلی خوب که مربوط به یوگای مبتدی هست اینجا براتون قرار دادیم. تمرین کنید و شاد باشید.